یکی از پلتفرمایی که این روزا اکثر تریدرهای حرفه‌ای دارن باش کار میکنن و رابط کاربریش خیلی شبیه تریدینگ ویوه که کار کردن باش خیلی راحت و لذت بخشه و اکثر بروکران باش قرارداد بستن و به تریدراشون دارن ارائه میکنن، پلتفرم سی تریدره. امروز میخوایم بریم پلتفرم سی تریدر رو بررسی بکنیم و ببینیم که چه تفاوت‌هایی با متا تریدر داره و ببینیم آیا شبیه اون تعریفایی که ازش میکنن هست یا نه. سلام، به کانال لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. من میلاد سرافراز هستم، معامله‌گر بازارهای مالی فارکس CFD. توی این کانال اتفاقات و چالش‌های واقعی ترید، نکات فنی، تحلیل و بررسی مارکت و همچنین لایف تریدهای روزانه هم باهاتون به اشتراک میذارم. پس اگه از این محتوا خوشتون میاد لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو بزنید که هر موقع من محتوایی تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. با من همراه باشین تا بریم ببینیم که پلتفرم سی تریدر چجوریه و چجوری میشه ازش استفاده کرد. خب اولین کاری که باید بکنید اینه که توی بروکری ثبت نام بکنید که این پلتفرم رو ارائه بکنه. خب من این کارو انجام دادم. بریم روی چارت تا ببینیم که حضورتون عرض شود که خب شما وقتی ثبت نام بکنید تو بروکرتون یه حساب حالا دمو یا ریل بخواید باز بکنید توی سی تریدر، خب پلتفرمش جداست. توی هر بروکری که برید اون بروکر یه قسمت داره مال متا تریدره که نوشته متا تریدر، یه قسمت داره مال سی تریدره، یعنی مجزا باید با اون یعنی حسابش متفاوته. باید برید یه حساب سی تریدر باز بکنید که بتونید این پلتفرم بگیرید و اینکه همونجا حساب رو که باز میکنید زیرش نوشته ترمینالش رو میخواید دانلود بکنید یا برنامه‌اش رو میخواید دانلود بکنید، همونجا هستش. وقتی دانلود بکنید خدمتتون عرض شود که با یه همچین صفحه‌ای روبرو میشید که میگه باید لاگین بکنید. خب من اینجا لاگین میکنم. آیدیمو میزنم، همچنین پسوردم. خب ببینید الان وارد شدم. من الان وارد این پلتفرم شدم. خب الان وارد شدیم. خدمت شما عرض شد که ببینید تا شما که وارد میشید اولین صفحه‌ای که باهاش روبرو میشین این صفحه هستش. خدمتتون عرض شود که خب من دونه دونه توضیح میدم ببینیم که چجوری هستش. این پایین که خب جای پوزیشن ها و اوردرایی که باز میکنیم حضورتون عرض شود و خب این پایین هم که گزینه‌های بالانس و خدمت شما عرض شد ایکویتی و مارجین لول و فری مارجین و این گزینه‌های اصلی هستش که پول داخل حسابمون رو نشون میده. اینجا خب همون واچ لیستمونه که میتونیم ببینیمش. اینجا سیمبولایی هستش که میتونیم استفاده بکنیم. خب نسبت به هر بروکری متفاوته دیگه که هر چی که ارائه بکنه شما اینجا میتونید که تو این سیمبولاش ببینید، نمادهاش ببینید که اینجا تمام نمادها هستش دیگه، یورو USD و دیگه میتونید اینا رو ببینید. این قسمت واچ لیسته. خدمتتون عرض شود که یه چیز خیلی خوبی که این واچ لیست داره اینه که شما میتونید ریز اطلاعات اون نمادتون رو ببینید و از همینجا میتونید که وارد معامله بشید. خب امروز که بازار بسته است بذارید من این نماد سولو بیارم که ارز دیجیتال هست که کلا بازه دیگه. خب این حساب دمو هست. من اینجا تحلیل ریزی هم کردم که حالا بخواستیم امتحان بکنیم با تحلیل وارد معامله بشیم که بخوایم تست بکنیم. خب ببینید خدمتتون عرض شود که بذارید من این واچ لیست اینو ببندمش. خب اینجا من سولو دارم. اینو که بزنم ببینید ریز اطلاعات این نماد رو به من میده و میتونم همینجا خدمت شما عرض شود که وارد معامله بشم. اسپردی که داره این نماد خدمت شما عرض شود بالاترین قیمت و پایین ترین قیمتی که داشته میتونم اینجا وارد معامله سل لیمیت بشم. اینجا میتونم وارد بای لیمیت بشم که هر کدوم بزنم خدمت شما عرض شود که نسبت به قیمت میتونم وارد بشم. یعنی همینجا آنن مثلا میتونم این قیمت رو بزنم خودش برام معامله ست میکنه. همینطورم به سل لیمیت میتونم بزنم و یا اینکه کلا مارکت وارد بشم دیگه. تو لحظه مارکت این هر کدوم از اینا رو بزنم وارد بازار میشم. این خیلی خوبه و اینکه این زیرش الان خب چون
بازار، حالا نمیدونم به خاطر بازاره یا اینکه این بروکر نشون نمیده، کلا حالا میرسیم بهش، به این قسمت حضورتون عرض شود که پلتفرم که یه قسمتی داره که معاملات خرید و فروشی که داره باز میشه رو نشون میده و اینجا یه ولومی نشون میده این زیرش که الان حالا فعال نیستش. حالا شاید به خاطر اینکه امروز بازار تعطیله یا اونقدر خرید و فروشی توش نیست، بازار نقدینگیش کمه، به خاطر اون شاید نشون نمیده که اینجا نشون میده که خریدارا بیشترن یا فروشنده ها. البته نسبت به بروکری که هست و نسبت به این بازاری که توی این بروکر هست نشون میده، نه اینکه کلی بخواد نشون بده. مال خود همین خدمتتون عرض شود که بروکره و اینکه اینجوری نیستش که بخواید نسبت به اون وارد معامله بشید و اونو بخواید به عنوان استراتژیتون مثلا استفاده بکنید. نه، مثلا در کنار استراتژیتون میتونید یک نیم نگاهی هم به این حالتش داشته باشین که ببینید که الان فروشنده بیشتره تو بازار یا خریدار. حضورتون عرض شود که ببینید این سفر رو که مثلا بخواید بزرگ بکنید، میتونید اینا هر کدومشون جمع میشن. این پنجره ها اینجا یه گزینه‌ای داره، یه فلشی داره که اینو بزنید این پنجره جمع میشه. همینطور هم اینور این جمع میشه، یعنی این صفحتون قشنگ خیلی باز و این خوبیش اینه که خیلی قشنگ عین تریدینگ ویو شما میتونید جابجاش بکنید. این زیر خدمت شما عرض شود که کندل تایمرشه که با همین هم میتونید شما عقب جلو بکنید. حالا یه ذره سرعت نرم افزار یه مقدار کمه، حالا فکر میکنم به خاطر اینترنت منه، ولی در مجموع این کندل تایمرشه که شما میتونید با همین جابجا بکنید، یعنی چارتتون رو میتونید کنترل بکنید با این بالا. خدمت شما عرض شود که از همین بالا من شروع بکنم، اینجا میتونید نیو اوردر رو بزنید. شما این پنجره رو براتون باز میکنه که اینجا کامل میتونید اوردرتون رو تنظیم بکنید. حالا میتونید با مارکت وارد بشید، یعنی تو بازار زنده، یعنی همینجا که هست در لحظه وارد بشید. میتونید لیمیت اوردر بذارید که اینجا کامل همه چی هست، استاپ لاس و تیک پروفیت و اینجا حجمتون رو میتونید تنظیم بکنید، قیمت رو میتونید تنظیم بکنید و اینجا خوبیش اینه که یه تایمی هم میتونید تعیین بکنید که اگر تا اون تایم، تا اون تاریخ، تا اون تایم معاملتون حالا بسته شد که بسته نشد، این خودش ببنده براتون یا اینکه معاملتون رو فعال بکنه، یعنی نگه دارید. مثلا یه موقع شما سل لیمیت میذارید، این لیمیت رو میذارید یه تایم بهش میدید، میگه اگر تا ساعت مثلا 2 بعد از ظهر مثلا رسید به اینجا، باز شد معامله‌ام که باز شده، اگر باز نشد دیگه 2 به بعد اگر نرسید دیگه این طول میکشه، مثلا نمیرسه دیگه به اونجا، اون معامله رو دیگه حذفش کن، نمیخوامش دیگه. این تایم رو میذارید که اگه این موقع پای سیستم نبودین و اینا، این براتون انجام میده. خیلی قابلیت‌های خیلی خوبیه که این داره و اونجوری مثل متا تریدر رابط خشک و همچین سفتی نداره. خیلی قابلیت‌های خوبی داره که میتونید ازش استفاده بکنید. همینطور استاپ اوردر میتونید بذارید، این هم همونطور به همون شکل نمادتونه. اینجا حجمتونه میتونید وارد بکنید، قیمتو و به همون شکل. اینجا استاپ لیمیت اوردرتونه که حالا با استاپ لیمیت میتونید بذارید، چل استاپ لیمیت میتونید بذارید و مثل همون همه این تنظیمات رو کامل داره که خیلی تنظیمات پر و خوبیه و یعنی کارتون رو خیلی راحت کرده دیگه. یه سری جاها دیگه اصلا شما نیاز نیست که پای معامله باشید، این کار رو انجام میده براتون، کار در میاره براتون. خب غیر از این که بخواید اینجا اوردر بذارین، گفتم که توی خود همین واچ لیست هم شما میتونید اینجا وارد بشید. ببینید از چند جا داره دیگه، یکی اینه، یکی اینجا واچ لیستتونه، یکی هم که همین وان کلیک دیگه، یعنی اینجا دارید شما همینجا آنن میتونید وارد معامله بشید و از اینجا میتونید، خیلی جالبه که از اینجا میتونید لیمیت بذارید. چجوری؟ مثلا فکر کنید من میخوام یه بای لیمیت بذارم، این که نوشته لاتو، یک لاتو میام میگیرم میکشمش درگ اند دراپ میکنم، مثلا میخوام اینجا من یه معامله بای بگیرم، بای لیمیت. الان اینجا واسه من اوردر رو گذاشت. از اینجا ببینید این انتهاش که میاین اینجا تی پی و اس ال رو داره که
خیلی قشنگ مثلا من میخوام SL رو بذارم پشت این و TP من بذارم مثلا این بالای سقف. خب دیگه مثل متاتریدر دیگه نیاز نداره که شما بردارین فیبوناچیتون رو بردارین ابزار ریسک به ریواردتون رو درست بکنین. این خودش داره اینجا. نکنید این ریسک به ریوارد بایه. مثلا من اینجا الان وارد میخوام بشم، این استاپم و این هم، البته اینو باید میزونش بکنم که دقیق باشه دیگه. خب الان میشه استاپم، اینم میشه TP. خیلی قشنگ عین تریدینگ ویو شما میتونید خیلی شیک این ابزار رو استفاده بکنید و اینجا تمام ابزاراتون هست دیگه که حتی میتونید مثلا برش دارید خواستید بذاریدش اینور میتونید بذارید اینور مثلا، یا فرق نمیکنه دیگه، هر طرف که دوست داشتید میتونید بذارید. اینجا که همون کراس شیریه که پیپو خدمت شما عرض شود که کندلا رو، تعداد کندلا و قیمت و اینا رو نشون میده که همون کراس شیریه که توی متاتریدر بوده. حضورتون عرض شود که اینم که همون خط ترند و انواع و اقسام خط و خطوطی که میخواید رو اینجا میتونید ابزارهایی که داره رو استفاده بکنید که همشون هستن. این هم مداد هستش که میتونید خط و خطوطش رو بکشید. بذارید من رنگش هم عوض بکنم. از اینجا میتونید کلیک راست که بکنید رو هر ابزاری که کشیدین میتونید رنگش مثلا عوض بکنید. مثلا اینو یک کلیک راستی که بکنید روش رنگش اینجا هست، میتونید رنگش مثلا عوض بکنید و همه تنظیماتشون اینجا هستش و خیلی راحته دیگه. حالا مثل متاتریدر نیستش که حتما باید 2 بار روش کلیک کنی اون نقطهش بیاد، وقتی نقطهش اومد رو اون بزنی منو باز بشه، حالا بری توش یه سری کارهای اضافه کاری داره متاتریدر. خب این نداره دیگه، اینو یه دونه کلیک بکنی کلیک راست رو که بزنی تمام منوش باز میشه. حالا هر کاری که بخواید بکنی، تنظیماتی هم که بخواید داشته باشه توش داره و کار کردن باش خیلی راحت هم جابجا میشه. و یه چیز خیلی خوبی که داره، مثلا من میخوام این خط رو صاف بکشمش، توی متاتریدر دیده بودید که خیلی سخت بود، اون حتی شیفت هم که می‌خواستی بگیری خیلی سخت انجام میداد، ولی این خیلی راحت همون شیفت رو که بگیری خودش صاف میکنه خطو. این تریدینگ ویو و این خیلی این چیزای ریزکاری برای ما که ترید میکنیم خیلی مهمه. و اینکه ما بقیه چیزا فیبوناچی داره که حالا من این تنظیمات فیبوناچیشو برای خودم تنظیم کرده بودم قبلا. رنگش هم مثلا میتونید عوض بکنین و میتونید جابجاش بکنید خیلی راحت. پلتفرم خیلی خوبیه به نظر من و کار کردن باهاش خیلی راحته نسبت به متاتریدر. ولی خب متاتریدر فعلا خیلی فراگیرتره دیگه. اکثر بروکرها و تمام پلتفرم‌ها اکثرا با متاتریدرن دیگه. مثلا الان پراپی که من خودم دارم، این بروکرم سی تریدر داره ولی پراپو توی سی تریدر ارائه نمیکنه. حالا این فکر میکنم چیزای فنیه که خودشون دارن. اگر تو این میداد من کاملا میومدم توی سی تریدر و فعالیتمو تو سی تریدر انجام میدادم، تو خیلی راحت و خیلی خدمتتون عرض بکنم که دوست داشتنیه اصلا کار کردن باهاش. آدم دوست داره باهاش کار بکنه. حضورتون عرض شود که اینجا هم که نشونتون دادم که همون ریسک ریوارد بای و سل داره و اینجا میتونید شما از چارتتون عکس بگیرید. حالا مشخصه اینجا هم الرت میتونید بذارید. یه قابلیت فوق العاده عالی که داره، شما این مارکت ریپلای داره مثل تریدینگ ویو، شما میتونید بک تست بگیرید. خب این گزینه بک تست گرفتنشه که چجوری بک تست بگیریم و اینا رو من توی یه ویدیو درست میکنم برای بک تست و کاملا همه اینو توضیح میدم بهتون که چجوری میشه بک تست گرفت، اصلا چجوری بک تست بگیریم که خیلی دقیق بتونیم که استراتژیمون رو تست بکنیم و بتونیم بهترین استفاده رو ازش بکنیم. خب این بالا هم که خدمتتون عرض شود که تایم فریم ها رو داریم. ما تایم فریم 1 دقیقه، هفتگی، ماهانه
و از رو خود نماد هم میتونید تایم فریم استفاده یعنی انتخاب بکنید. یه سری گزینه‌های دیگه هم داره غیر از تایم فریم استاندارد که زمانه. ببینید یه حالتی داره که شما به صورت تیک میتونید کندلا رو ببینید، یعنی کندلا رو یعنی با هر یه تیک یک کندل میسازه. اینجا مثلا با هر 15 تیک یک کندل میسازه و اصلا دیگه به زمان ربط نداره، به حرکت قیمت ربط داره که مثلا یه موقع می‌بینی مثلا 10 تا تیکی که میخواد قیمت حرکت بکنه نیم ساعت طول میکشه، یه موقع می‌بینی 10 تا تیک رو در عرض 1 دقیقه هم انجام میده. یعنی یه موقع می‌بینی شما یه کندل در عرض 1 دقیقه شکل میگیره، یه کندل در عرض نیم ساعت شکل میگیره و اینا دیگه توی یه چارت مشخصن دیگه. و همینطور این گزینه‌های دیگه‌اش که حالا من واردش نمیشم، اینا نسبت به پیپ دیگه، شما نسبت به پیپ این کندلاتون شکل میگیره و یه سری گزینه‌های خیلی جالبی گذاشته که ما فعلا با همون تایم فریم خودمون راحت تریم و با همون انجام میدیم. بعد میبینید که تا همه تایم فریم ها هم داره به ریز این تریدینگ ویو. خب اینم از تایم فریم ها که من توضیح دادم براتون. حضورتون عرض شود که اینجام که برای زوم کردن و زوم آوت و زوم اینشه که به این صورت انجام میده. البته با اسکرول موس هم شما میتونید این کار رو انجام بدید خیلی راحت. و اینکه خیلی این رابطه کاربریش آدم لذت میبره واقعا. مثل اون متا تریدر خشک نیست. خب اینجام که شکل کندل رو میتونید شما انتخاب بکنید و حالا یه سری چیزا داره که اینجا اد سیبوته که حالا اگر مثلا رباتی چیزی باشه فکر میکنم اینجا میتونید شما معرفی بکنید، رباتی داشته باشید بهش معرفی بکنید که با رباتتون استفاده بکنید و این گزینه ها. این قسمت هم خیلی جالبه. شما از همین سی تریدر مثلا یه حسابی تو بروکرتون باز میکنید، خیلی جالبه که از همینجا میتونید واریز بکنید، پولی که میخواید رو واریز بکنید، دیگه نیازی نیست برید بروکر، هم میتونید واریز بکنید هم میتونید برداشت بکنید. این خیلی جالبه، چیز خوبیه که کارو راحت کرده دیگه. یه گزینه دیگه هم این پایین داره، کپی ترید داره. ببینید این جدا از این که سی تریدر مال کدوم بروکره، خود سی تریدر یعنی مال خود سی تریدره و اینکه شما اگر مثلا اینو من بزنم، تریدرهایی که توی خود سی تریدر حالا نسبت به هر بروکری حضورتون عرض شود که دارن فعالیت میکنن، اینجا اجازه اینو دادن که تریدرهای دیگه بتونن از روی حسابشون کپی کنن. ببینید اینجا شما هر کدومو که بخواید میتونید آنالیز بکنین، ببینید که چند درصد مثلا سوددهی داشتن، چجوریه و نسبت به حالا اون کسی که دوست دارین میتونین اینجا استارت کپیشو بزنید و کپی کنید از روش و این یه قابلیتیه که خیلی باحاله. می‌بینید جهانی هم هست، یعنی اینجوری نیستش که مثلا مختص به یه بروکر خاص باشه یا نه، کلا همه بروکرایی که سی تریدر دارن تریدراشون اینجا هستن و اون تریدر اجازه داده که این کپی تریدینگ انجام بشه روی حسابش و میتونید که این رو استفاده بکنید. خیلی جالبه. خب گزینه دیگه که داره، خب بریم این قسمت سمت راستش، این پنجره سمت راستش من نشونتون بدم. ببینید اینجا شما از این سمت هم میتونید وارد معاملات بشید، یعنی معاملاتتون رو هم کنترل بکنید هم وارد بشین. خب ببینید چند جا داره این گزینه رو. یه دونه نیو اوردر بود، یه دونه این از توی واچ لیست بود که میتونستید وارد معاملات بشید، یه دونه این بالا بود، 3 تا. از اینجا هم شما میتونید وارد معاملاتتون بشید، یعنی معاملاتتون رو میتونید کنترل بکنید، هم میتونید لیمیت بذارید، هم میتونید استاپ بذارید، هم میتونید که مارکت یعنی توی لحظه وارد بشید. خیلی قشنگ میتونید کنترل بکنید. خیلی جالبه که نسبت به هر نمادی که توش هستین دیگه شما نیاز ندارید برید فارکس فکتوری، اینجا خودش تمام اخبار رو بهتون میده. حالا امروز تعطیله و اخباری نداره، ولی مثلا تو هر نمادی برید، مثلا توی حضورتون عرض شود که
داو جونز که برید یا توی نزدک یا یو اس تی، هر چی که باشه توی اون روز اخبار مهم رو اینجا میذاره و اصلا چیزی نیاز نیست که شما بخواید برید فارکس فکتوری رو ببینید، همینجا اخبار رو میتونید ببینید. خیلی جالبه که میتونید کاملا کنترل بکنید اخبار رو و معاملاتتون رو و دیگه نیاز نیست که بخواید هی پلتفرم عوض بکنید و حالا هی برید سر بزنید به این سایت و اون سایت. اینجا همه چی رو تکمیل بهتون میده. این قسمت هم که بهتون گفتم که خریدار و فروشنده ها رو نشون میده که چقدر خریدار تو هر قیمتی، چقدر اوردر هستش که اوردر خرید، اوردر فروش هست و میتونید نسبت به اینها یک گزینه دیگه هم باشه برای استراتژیتون که بخواید بررسی بکنید. اینجا اخبار کلی رو میگه، کل اخباری که توی اخبار جهانی هستش، حالا نسبت به اقتصاد، سیاست، هر چی که هست اینجا میتونید نشونتون بده. اینجا جنرال یعنی همه اخبارها، این اخبار ارزها هستش که میتونید ببینید. اینجا هم که فقط اخبار هستش که اخبار مربوط به همون ارزها و اخبار اقتصادی که هر روز منتشر میشه که همین این زیر هست، هم اینجا میتونید ببینیدش که خیلی کامل و شسته رفته. در مجموع خیلی پلتفرم خوبیه. یه چیزی هم خواستم بگم که ببینید روی صفحه کلیک راست که بکنید اینجا خیلی چیزای خوبی هستش که میتونید استفاده کنید. دقیقاً همین که الان روش هستم کالر آپشنه که میتونید رنگ چارت و رنگ بک‌گراند و رنگ کندلا رو همه رو میتونید مشابه، مثلا بک‌گراند مثلا من میخوام قرمز باشه یا مثلا میخوام آبی باشه، میخوام زرد باشه، فرق نمیکنه. هر رنگی که میخواین رو میتونید استفاده بکنید. اینجا دقیقاً این همون متا تریدر دیگه، رنگا رو میتونید اینجا تنظیماتش انجام بدین. توی همینجا میتونید باز دوباره جایی که میتونید اوردر بذارید با کلیک راست کردن روی صفحه شما میتونید اینجا خدمت شما هستم تنظیمات اوردر گذاریتون رو نشون بدید و همینطور میتونید الرت بذارید و اینجا میتونید حتی نمادتون هم عوض بکنید. واچ لیستتون اینجا هم هست. خیلی همه چی راحت کرده که شما از هر طریقی به راحتی بتونید دسترسی داشته باشید به تنظیمات سیستم و این پلتفرمتون. حضورتون عرض شود که حالا اینجا تمپلیت تنظیمات چارت که من تنظیماتی که خودم درست کردم و سیو کردم و یه موقع که مثلا شما وارد میشید، مثلا بذارید یه جا امتحان بکنم. مثلا من میخوام که وقتی میخوام نماد جدیدی رو اضافه کنم از اینجا میتونم اضافه کنم. الان مثلا اینجا اضافه کردم، ببینید چه شکلیه. شما اول که باز میکنید به این شکله، یعنی همه اینا رو داره. من خب چون سیو کردم میام کلیک راست میکنم، تمپلیتمو میزنم، من به اسم دیفالت این چیزی که میخواستم رو سیو کردم و میزنم. ببینید خیلی شیک الان شد همون جوری که من میخوام. اینو من قبلا سیوش کردم. خب اینم انجام دادیم. خدمت شما عرض شود که اینم بهتون گفتم. اینم که همون تایم فریمه. اینم که شکل کندل یا میخواین لاین چارت باشه، حالا بار چارت باشه، هر جور که میخواین میتونید تنظیم کنید که این بالا هم هستش. اینجام که زوم میکنه که از اینجام دسترسی دارید بهش. خب این ویوینگ آپشنیه که شما میتونید تنظیمات چارتتون رو انجام بدید. اینجا همون گریدی که میبینید خط دوباره اومد، این تنظیمات رو میتونید مثلا بذارید یا بردارید. ولومش رو میتونید بذارید باشه. این پریود زمانی روزانه رو میتونید بذارید باشه یا برداریدش. حضورتون عرض شود که دیل مپه که این مال نقشه معاملات هستش که شما مثلا یه معامله میگیرین و مثلا میبندینش، اون فلش هایی که نشون میده کجا گرفتین، کجا باز کردین، این مسیری که قیمت حرکت کرده رو میتونید شما بذارید باشه که معامله گرفتین نشونتون بده یا میتونید برش دارید. خدمتتون عرض شود که اینا گزینه‌هایی هستش که میتونید دونه دونه امتحان بکنید و استفاده بکنید ازشون دیگه. اینجا اندیکاتورها رو میتونید استفاده بکنید. اندیکاتوری که داشته باشین میتونید استفاده بکنید. مثلا یه اندیکاتور ما بذاریم اد اندیکاتور. خب ببینید این اندیکاتور سشنا بود که من فعالش کردم. سشنا رو به من نشون میده. حالا تنظیمات هم خودش داره دیگه، میتونید نسبت به اون تو تنظیماتش وارد بشید و
خدمتتون عرض شود که تنظیماتش نسبت به اون چیزی که خودتون دوست دارین انجام بدین. و اینکه اینجا نشون میده که یه اندیکاتور شما باز دارید و میتونید حضورتون عرض شود که ریمووش بکنید یا بذارید باشه. که من حالا اینو ریمووش کردم. دیگه تنظیمات دیگه ای که داشته باشه چیز خاصی نداره. اینا هر کدومش دیگه ریزکاریاشو میتونید خودتون برید داخلش و استفاده بکنید تا دستتون را بیفته. ولی خیلی پلتفرم خوبیه، من واقعا دوستش دارم و اگر که این حساب پراپ من رو میذاش که روی سی تریدر هم انجام بدم، کامل من میومدم روی این پلتفرم و از متا تریدر کوچ میکردم اینجا. حضورتون عرض شود که چیز خاص دیگه‌ای، خیلی راحت کار کردن باهاش، چیز خاص دیگه‌ای نداره. این زیرم که شما رو هر کندلی برید مثل همون متا تریدر دیگه میتونید که های و لوشو ببینید دیگه، که کجا باز شده کندل، کجا بسته شده، شادوش کجا بوده، بالاترین سقفش کجا بوده. این سمت هم خدمت شما عرض شد که تایمش رو میتونید میزوم بکنید، چیزی که متا تریدر نداره. این یه چیز خیلی خوبه که شما میتونید با هر UTC که هستید یا میتونید مثلا حالا UTC بروکرتون هر چی که باشه، شما نمیخواید با اون هماهنگ بکنید، میخواید که با جایی که زندگی میکنید UTC یا ساعت این پلتفرمتون رو میزوم بکنید. اینجا میتونید انتخاب بکنید، دستتون رو باز گذاشته، خیلی راحت و خوب، کاری که متا تریدر نکرده و نمیشه اصلا ساعتش رو تغییر داد و همون ساعت همون بروکره و شما نمیتونید که ساعتش رو به هیچ عنوان تغییر بدید. اینجا ولی خیلی قشنگ میتونید ساعت رو تغییر بدید به همون بروکر یا به جایی که زندگی میکنید. این هم گزینه آخر و اینکه فکر نمی کنم چیز دیگه ای باشه که من حالا تو جلسه بعد کامل میریم برای بک تست گیری و اینکه چجوری با سی تریدر بک تست بگیریم که خیلی جذاب و خوب میتونه باشه و این قابلیت رو سخت ارائه میکنن همه، یا باید پول بدی یا اینکه توی متا تریدر که فکر میکنم یه اکسپرت که با اون بعد انجام بدی که بازم به این راحتی نیست. اصلا ندیدم تو متا تریدر یه دونه سافت فور بود فکر میکنم اگر اشتباه نکنم که بهترینش بود، که اونم فقط یه تایم فریم رو میتونستی شما بری توش بک تست بگیری، ولی این کامله. حالا برای جلسه بعد کامل توضیح میدم که بتونید استراتژی هاتون رو بک تست بگیرید و از این پلتفرم عالی استفاده بکنید. خب امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. پلتفرم سی تریدر یه پلتفرم خیلی خوب و عالیه و من فکر میکنم مثلا خیلی قابلیتاش از تریدینگ ویو هم بهتره، چون تریدینگ ویو شما بخواید واردش بشیم برای ما ایرانی‌ها البته دیگه ما نمیتونیم اون بروکرایی که میخوایم و یعنی اون توی خود تریدینگ ویو ازش استفاده بکنیم و بهش متصل بکنیم و اون بروکرایی که به ما ایرانی‌ها خدمات میده رو توی تریدینگ ویو بهشون اجازه اتصال نمیده و خیلی از کارهایی که تو اینجا میتونیم راحت انجام بدیم تو خود تریدینگ ویو هم باید نسخه پولیش رو بخریم و انجام بدیم. این خب یه نعمت دیگه خیلی خوبه و اینکه امیدوارم که بروکرها همشون با این پلتفرم قرارداد ببندن و همینطور پلتفرم ها که بتونیم اگر پراپی هم خواستیم بگیریم متصل بشه به سی تریدر و بتونیم از این پلتفرم خوب استفاده بکنیم. و اینکه فکر میکنم ولی کمیسیون و اسپردش و اینا یه مقدار متفاوته، البته باز بستگی به بروکرش داره، ولی متا تریدر و سی تریدر متفاوتن فکر میکنم اسپردا و چیزش که بعد اینو توی بروکرتون ببینید دیگه، اون لحظه‌ای که میخواید حساب باز بکنید اسپرد و ایناشو چک بکنید و ببینید که چقدر تفاوت داره با مثلا متا تریدرش. فکر نمی‌کنم زیاد تفاوت داشته باشه، شاید بعضی موقع کمتر هم باشه، بعضی بروکرها کمتر بدن، بعضی بروکرها مثلا حالا شاید بیشتر باشه. در صورت خیلی ممنون که همراه من بودین، امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که هر موقع من محتوایی تولید می‌کنم بهتون اطلاع داده بشه و اینکه این ویدیوها رو شیر بکنید با دوستانتون که یک حمایتی هم از من باشه و دوستانتون هم بتونن استفاده
استفاده بکنن تریدرهای دیگه که به این محتوا نیاز دارن. و تا یه ویدیوی دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.